بسم الله الرحمن الرحیم. الان وارد یکی از مراحل اصلی کارگاه و کلاسمون میشیم، مراحل تهیه و نگارش دانشنامه. همه موضوعات خودتون را در نظر بگیرید و با توجه به این مطالبی که من میگم به اصطلاح رو موضوعات خودتون کار کنید. اولین مرحله اینه که ما عنوان گزینی کنیم. ببینیم که عنوان این دانشنامه که میخوایم طراحی کنیم چیه؟ در عنوان گزینی ما چند تا نکته رو باید رعایت کنیم. یکی مصدر به کلمه دانشنامه. مثلا درباره افغانستان میخواید دانشنامه تهیه کنید، ننویسید افغانستان، بنویسید دانشنامه افغانستان. نکته دوم حتی الامکان مختصر، یعنی عنوانی که انتخاب میکنید حتی الامکان مختصر باشه. مصدر اولش نه، حتی الامکان مختصر باشه. مثلا افغانستان و اقوام و قبایل، نه اما افغانستان. ببینید مثلا عنوان من چیه؟ عنوان من جامعة المصطفی، دانشنامه جامعة المصطفی العالمیه. تطابق با محتوا، یعنی عام نباشه و محتوا خاص باشه. به اصطلاح جامع و مانع، یعنی اون چیزایی که توی این دانشنامه میخواید بیارید عنوان آینش باشه. آینه مثلا ببینید این دایره المعارف بزرگ اسلامی تطابق با محتوا نداره. به قول شما ممکنه خیلی چیزا باشه اسلامی نباشه، مثل بحث آب که اشاره کردید، و خیلی چیزا باشه ما انتظار داشته باشیم بیاد و نیامده باشه. مثلا ممکنه توی آفریقا خیلی شخصیت ها نیاد، خیلی کشورها نیاد. تطابق با محتوا. از موضوعتون که پرهیز شفافیت الفاظ، الفاظی که میاریم حتما شفاف باشه. مثلا دایره المعارف بزرگ اسلامی، بزرگ چیه؟ گنده بزرگ. یعنی چه بزرگ؟ بزرگ مثلا چی؟ بله. خب این بزرگ ما نمیدونیم چیه. آیا بزرگ در مقابل کوچکه؟ آیا بزرگ در مقابل بزرگتره؟ چی پوشش میده؟ این بزرگ که قبلا ما یادتون معرفه کوچیک داشته میشده بزرگ. مثلا یه تبریه شیعی هست، تبریه مجعولیه، اصلا وجود نداره. تو ما یه تبریه دیگه داریم میگن اون تبریه بزرگه، این تبریه کوچکه. نه، بس ببینید این عنوان به شفافی نیست. یا خود جهان اسلام مال مجهوله، معلوم نمیشه. شفافیت الفاظ باشه. ببینید ما الان اینا را میبخشیم چون اول کار بودن و این چیزها را نمیدونستن. مسلمانان. بله. اصلا اسلام یعنی چه؟ باید مسلمانان. یه نکته‌ای که توی دایره المعارف باید رعایت بشه، یه مقدمه علمی قشنگه. الان من در ذهنم بود که برای این دانشنامه اهل بیت 200 صفحه مقدمه بنویسم، بعد خودش یک کتاب میشد، بعد الگو میشد، که چون الان ما در یه مرحله جدیدتری از دانشنامه نگاری قرار داریم، این را به اصطلاح ما بتونیم الگو سازی کنیم. الان مثلا شما ما خواهیم دانشنامه تمدن اسلامی بنویسید،
این تطابق با محتوا خیلی مشکله. تو کل جهان رو باید تمدن اسلامی توضیح بدی. ما باید بریم به سمت دایره المعارف های تخصصی، خود ریز محور بشیم. بله، مثلا توی پرانتز مباحث نظریه تمدن اسلامی. بله بله. بعد پرهیز از ارزش داوری. توی عنوان ارزش داوری نباشه. مثلا بگیم که نه، فرقه های برحق، انحرافی، فرقه های انحرافی، اینا به اصطلاح ارزش داوری. معلومه که شما سوگیرانه دارید بحث میکنید و سوگیر. این اجمالاً مباحث عنوان. مثلا اینا اروپایی ها رعایت کردن پرهیز از ارزش داوری. کیا؟ اروپایی ها معمولاً رعایت میکنن دیگه. مثلا ببینید که دایره المعارف اسلام، اسلامیک انسایکلوپدیا، دایره المعارف اسلام چیزی نداره. یا دانشنامه قرآن. مثلا اونایی که گفتن دانشنامه اسلامیک ایران، اسلامیک، این خودش اسلامو که به کار برده اسلام در نظر اونا واژه مشخصیه. وقتی میگن اسلام مشخص. الان ما مثلا علوم اسلامی آره در مقابله ما در مقابله الان بحث علوم اسلامی و علوم انسانی و اینا اومده یکم الان ذهنمون مبهم شده. این که گفتی که دانشنامه اسلام که دارن چاپ میکنن، آیا اون تو مقدمه‌شون آوردن که منظور ما از اسلام چیه یا نه؟ اون هم به نظر مقدمه علمی اینجوری نداره. ولی یکی از لوازم هر دانشنامه مقدمه. حالا بعد اگر یادم رفت بگید که شما من بحث کنم. خب این بحث اول، عنوان گزینی. پس عنوانتون رو شفاف کنید، درست کنید و مطابق با محتوا کنید تا بریم سراغ مرحله های بعد.